دفعه قبلی شما رو بردیم به طبیعت زیبای روستای جاغرق ترقبه و حالا امروز اومدیم به روستای زشک از توابع شاندیز و میخوایم طبیعت پاییزی اینجا رو بهتون نشون بدیم. طبیعت شماله با خاطر همین چیزا. بینی کمونشو اون بالا هم باز یه خونه هست. این خونه هم کلا روی صخره هست و این خونه بغلی هم هست اینجوری کج همه. این بالاتر از همه زشبه الان کل زشک رو می‌بینی. عجب خونه یه قشنگی، عجب ذوق و سلیقه‌ای داشته. رو پشت بومش مثل حیاط درست کرده، تو حیاطش حوض داره، اون طرفش استرخ. اصلا فکر نمی‌کردم این کاری رو پیدا کنیم، ولی همونجوری که تو کوچه پس کوچه میگشتیم این کاریزی که الان اینجا هست رو دیدیم که بانیش هم آیه حاج میرزا محمد بخش نژاد بوده. اینکه کاریز چی هست و چه جوری کار میکنه رو دقیقا نمیدونم. از اینجا آب میاد، آب زلال. آره دو تا لوله داره، فکر کردم اینا آب میدن ولی نه. در حال اوکی بریم ادامه. خونهشون لباساشون هم شخصا همینجوری تو حیاط پهن کردن، خیلی هم راحت. مزیت های زندگی روستاییه دیگه، راحت هر جور دوست داشتی لباسات پهن می‌کنی. خیابان تلکابین زشک تنها تلکابین شمال شرق کشور رو داره که الان داریم میریم. آب داره اونوری میره. حالا اون ور رو اگه نگاه کنی شاید بگی چون دوری ولی داره به سمت بالا، ولی اینجا قشنگ معلومه که آب داره میره اونوری. نگاه داره یعنی میره بالا. آب که بالا بره چی میشه؟ قورباغه ابوعطا میخونه. آره بس بریم ببینیم که قورباغه اینجا داره چی میشه. نصفش این بره نردست، نصفش اون بره نردست. تو چجوری رد شدی گاز؟ سلام. وای ترسیدم. سلام. خیلی باحال بود. 1 minute later. سلام. خیلی جالبه واقعا. ما الان جاده اون پایینه خب و ما از اون جاده این همه اومدیم بالا و این آب همچنان داره میاد به سمت بالا. چجور آبیه؟ آب کششیه؟ از بیرون بهشون سلام کن. تلکابین کجایه؟ تلکابین کجایه؟ سلام تلکابین کجایه؟ نقل برنامه تلکابین کجایه؟ I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew
screwed. When we play our roles and ignore the problems. دیگه اومدیم تو دل روستا و خونه چه قشنگه. مثلا این خونه مثلا نگاه سنگه با مسائلی که همینجا از رودخونه میتونستن انگار خونه ساختن. این پولا یکم آره یکم دنجروس روز جمعه تر خانه. آها خیلی خب مرسی. ممنون. یکی از چیزایی که زوشک باهاش معروفه نون محلیاشه. الان از چند تا خانم بودم پرسیدیم که نون محلی کجا دارن، گفتش که نداریم، فقط یه نونوایی هستش همین برا. گفتیم پس چی کجا مثلا میشه گیر آورد اینا؟ گفت فقط روزای جمعه باید بیاین، اونم اول روز خونه. یه خونه شون آبشارشون چه خوشگل هم هست. سلام. تو از اونها نیستی که سلام کنیم پارس کنی؟ نه از اونها باید سلام هپو خدافظ. در قفله وگرنه بهتون میگفتم. خب ما خود زوشک رو رفتیم و دیدیم، حالا داریم میریم به سمت چشمه معروف زوشک، چشمه قلقلی. تقریبا یه 10 دقیقه هست که الان از زوشک داریم دور میشیم، چون جاده خرابه. نمیشه بود 4 کیلومتر از زوشک فاصله بگیریم. خب رسیدیم چشم قلقلی. البته یکم باید اینجوری پیاده بریم تا برسیم بهش. خداییش زوشک خیلی روستای پر آبیه و به لطف همین پر آبیش کلی باغ داره، باغ سیب و آلو و زردآلو و کلی میوه دیگه. عجب خونه قشنگیه ها. این پنجره‌های بزرگ خوشگلی درست کرده براش. جنگله است. حالا الان پاییز زرده، بعد بهار تابستون هم سبزه. خیلی ویو خوب. آو بالاش هم حالا چیق داره. به به چه صدا آبی هم میاد اینجا. وای فکر کن تو اونجا نشسته باشی اینجا صدای آب میاد، ویوی خوب داری، هوای خوب است. خدا این خونه رو میخوام. بریم سمت چشمه قلقلی. این مسیر اینجاست که از این مسیر سمت راستش میره به سمت قله چمن که یکی از قله‌های معروف این زوشکی که حتما میریم جاش. اینجا هم نوشته چشمه قلقلی زوشک آب معدنی. حالا اونجاست. بعد یکی چشمه‌های معروف اینجاست. حالا بریم ببینیمش. اینجاست. این آشش. اینه؟ آره. چه جالب درستش کردن. چه قلقل میکنه. میشه چیز بندازی آب برده. البته این لوله میاد از اینجا به آبش دسترسی داریم. اوه چه سرده. یکم خورد تو پرم. چرا؟ انتظار یه چیز خارق‌العاده تر داشتیم. چشم قلقلی برای این اسمش چشم قلقلی بوده، این چشمه‌ای که می‌بینید، به خاطر اینکه آبی که ازش میومده مثل این بوده که یه لوله شکسته و از اون لوله شکسته آب قلقل می‌کرده. در همین اسمش رو گذاشتن چشم قلقلی. آب معدنی خیلی با کیفیتی داره. ولی خب حالا یکم دیگه اون خوشگل نیست. بعدش هم آبش اینجوری داره هدر میشه. اینجوری میره. اینجا رو الان اینجوری نبینین که هیچ آب نیست. ما اینجا راحت این وسط این مستیل هستیم. حالا امسال سال خوبی نیست وگرنه پر آب میشه و حتی خطر سیل و اینا هم خیلی زیاده و خیلی سیل میان. اونم مال سیل و ایناست که تشخیص سیل میدن. چه قشنگه. این یه درجه بندی داره. حالا نمیدونم اینا چجوریه این سیل رو تشخیص میده. این سنسوره.
زشت برام داره. اسمش یعنی چشمه های جوشان. الان یه دونه اون چشمه قلقلی رو دیدیم و کلی چشمه های دیگه که تو راه هم دیدیم. حتی این آبشارهایی که میبینی اینجا و تو مسیر هستن همشون از یه چشمه ای سرچشمه میگیری. واقعا هوا زشت خیلی تو خیلی قبل ما یکی اینجا آتیش درست کرده بوده، حیف خاموشش کردن. آبم ریخته. اب نداره، ما پیکنیک داریم. نداره. روستای زوجک 2 تا قله معروف داره، یکی قله چمن و یکی هم قله شیرباد که این مسیر که پشت سرمه در واقع مسیر قله چمن. نزدیک همین مسیر کوه قله چمن یه چشمه هم اینجا داره علاوه بر اون چشم قلقلی. میشنیدم صدای آب میاد. صدای آب از اینجایه. نمیدونم، ولی خب اون بالا کلی برف هستش. خود نیستش اینجا اینقدر الان هوا سرده. سوپرمارکت اینجا رو فقط نگاه کنیم. همین یه در همین سوپریه. تازه امانت فروشی هم هست، میوه هم میفروشه. چیه پرورش ماهی هم دارن حتی اینجا. اون نگاه کن، اونجوری که آب میاد اینجوری بالا اون طرف، اونا مال پرورش ماهی. فکر می‌کنم قزل‌آلایی که باید آبش اونجوری انگار حالت آبشاری داشته باشه که ماهی‌ها خوب پرورش پیدا کنن. انقدر فقط روز جایی اینجوری میشه پرورش ماهی زد که آب زیاد باشه، چون هی باید مدام آب مثل قزل‌آلا رو عوض کنی، هی آبش در گردش باشه. خب حالا ما تقریبا میشه گفتش که دیگه تا جایی که میشد توی زوج رفتیم. فکر می‌کنم یکم دیگه بریم از نیشابور سر در بیاریم. برای همین دور میزنیم میریم تو کوچه باغای پاییزی زوشکو بگردیم. از چشم قلقلی تا خود زوشک حدود 4 کیلومتر راهه. ما یکم دورتر هم رفتیم و داشتیم برمیگشتیم. دیگه هوا داره تاریک میشه، پاییز هم که هستش، هوا خیلی هوا تاریک میشه. برای همین فکر میکنم که رسیدیم به اون که این قلقلیه که از اون برابر بودم بالا بود. یکی از چیزایی که زوش مسجد جامع رزو باز نسون دفعه داری پاراسیز میندازی توی یکی از چیزایی باشه دیگه نمیگم، دیگه برو آقویی اسکی داره دنبال